سلام، به استدیو مدین هارت خوش اومدید. توی این ویدیو میخوام بهتون ساده ترین الگوی دوخت دفتر ژاپنی رو یاد بدم. لیسا کردم. نه تو رو خدا، تو رو خدا. نخور نخور نخور.
چطور شد دیشب؟ برای شماست. مدرسه میری؟ دفتر نداشتی. دفتر نباشی مدرسه. دوست داری؟ اینجا بنویس قشنگ.